میدونستین یه نظریه هست که میگه هرم بزرگ جیزه در مصر با یه رمپ ساخته شده؟ یعنی مصری‌ها یه سطح شیبدار درست کرده بودن و اون سنگ‌های چند تاری رو یکی یکی بالا میکشیدن. حالا درباره این رمپ 3 نگاه وجود داره. اولی میگه رمپ صاف و مستقیم بوده و از یه طرف کشیده میشده تا بالای هرم. دومی میگه رمپ دور هرم پیچیده بوده و لایه لایه سنگ ها رو میبردن باهاش بالا. سومی میگه رمپ اصلا بیرون نبوده بلکه داخل خود هرم تونل های مارپیچ وجود داشته که کارگران از اونجا بلوک ها رو میبردن بالا. اما هنوز یه سوال مهم هست. اگه واقعا چنین رمپ هایی وجود داشته چرا هیچ اثری ازشون باقی نمونده؟ آیا نابود شدن؟ یا اصلاً هیچ وقت وجود نداشتن؟ در اپیزود هرم بزرگ جیزه در کدرکست در مورد تمام جزئیات هرم و نظریات مختلف ساختش صحبت کردم.